سلام بچه، خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. بچه خیلی اتون سوال پرسیده بودین که چطوری میتونم تو سرور خودمون رول بدیم به یکی، یا مثلا یه MSMD رول رو بذاریم. بچه یه کدی داره این رول، این CMD کدا که اون کدا رو باید بزنید تو MSMD. این کدا رو من تو کانال روبیکا میذارم، حتما جوینشین. اینجوری سمدی میذارین، بعد میاین این کدو اول اینو پاک میکنین، بعد این کدو قرار میدین به جای رول دکتر یه چیزی که خودتون میخواین می‌نویسین. مثلا رول وایسین پلیس. مثلا اینجا بالا هم می‌نویسیم پلیس. واو، پلیس. بعد که اینو زدین همینو بزنین برگرد. صبر کنین تا باشه. اینجا از اول اومدیم ما چون